الله الرحمن الرحيم فببشتن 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 ذال دو زبر ذن ذال دو زبر ذن ذال دو زبر ذن ذال دو زير ذن ذال دو زير ذن ذال دو زير ذن ذال دو پیش ذن ذال دو پیش ذن ذال دو پیش ذن ضاد زبر ظن ضاد زبر ظن ضاد زبر ظن ضاد زير ظن ضاد زير ظن ضاد زير ظن ضاد پیش ظن ضاد پیش ظن ضاد پیش ظن زاد زبر زن زاد زبر زن زاد زبر زن زاد زير زن زاد زير زن زاد زير زن زاد پیش زن زاد پیش زن زاد پیش زن سین دو زبر سن سین دو زبر سن سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو زیر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن سین دو پیش سن سین دو پیش سن صاد دو زبر صن صاد دو زبر صن صاد دو زبر صن صاد دو زیر صن صاد دو زیر صن صاد دو زیر صن صاد دو پیش صن صاد دو پیش صن صاد